إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی رسوله الامین و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و وقت بخیر خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه قصص حق. داستان یکی از انبیاء بسیار مشهور و زندگی پر از مخاطره این نبی رو ما در برنامه پیشین آغاز کردیم، حضرت یوسف علیه السلام. زندگی حضرت یوسف تنها قصه و داستانی هست که در قرآن کریم هماهنگ سوره به این داستان اختصاص داده شده و تمام داستان زندگیشون در این سوره جا گرفته است. گفتیم اگرچه در دو سوره انعام و به همین صورت در سوره غافر یادی از حضرت یوسف شده در ضمن دعوت انبیاء دیگر پیشین و در ضمن هدایتی که رب ذوالجلال به انبیاء نصیب کرده، اما در اینجا ما زندگانی یک نبی رو داریم میبینیم که از فراز و نشیب‌های مختلفی میگذره و در نهایت اون چیزی که قضا و قدر الهی هست نصیبش میشه. بحث قضا و قدر یکی از مهمترین محورهایی هست که ما در این سوره میتونیم بهش توجه خاصی بدیم و اون این هست که ما وظیفه ما تدبیر هست و به کارگیری وسایلی که در اختیار داریم، اما قضا در دست پروردگار متعال هست. قدر اشیاء رو الله متعال تعیین کرده، حیثیت ها رو الله متعال تعیین کرده و به همین صورت قضا و نهایت و خاتمه امور هم در دست او هست. جهان رها شده نیست و اسبابی که در اختیار ما قرار گرفته شده هست به صورت افسار گسیخته نیست، بلکه جهان در مالکیت ملک پادشاه یکتای جهان آفرینش قرار داره و تمام اون چیزی که اتفاق میفته با اراده و مشیت او و با حکم او محقق میشه. هیچ چیزی از علم او خارج نیست و از هیچ اتفاقی غافل نیست. الله متعال در کنترل جزئیات تمام این جهان آفرینش با تمام عظمت و بزرگی که داره هیچ گونه عاجز نیست. نه عاجز هست و نه غافل هست. اصول و مبانی که در زندگی این نبی کریم برامون به نمایش گذاشته میشه و عملاً برامون ترسیم میشه، این اصول در واقع اصول ایمانی هست که باید هر مؤمنی در زندگی خودش در نظر بگیره. گفتیم که داستان حضرت یوسف در سوره یوسف به این صورت آغاز میشه که در ابتدا 3 آیه در سوره به طور مختصر این داستان رو بیان میکنه. اذ قال یوسف لأبیه یا ابت انی رأیت 11 کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى أبويك كما أتمها على
و علی آل یعقوب کما اتمها علی ابویک من قبل ابراهیم و اسحاق ان ربک علیم حکیم. 3 آیه هست. گفتیم که این 3 آیه به طور مختصر تمام جریانات این داستان رو در بر داره. مختصری میاد، بعد مفصل داستان مطرح میشه. در این مختصر گفتیم خاتمه هست ان ربک علیم حکیم. یعنی میتونیم بگیم که تمام این داستان بر این موضوع قائم هست یا بیانگر این موضوع هست، علیم هست و حکیم هست. ان ربک علیم حکیم. بر اساس علم و حکمتش یجتبیک ربک، علم و حکمتش یعلمک من تأویل الاحادیث، علم و حکمتش یتم نعمته علیک و علی آل یعقوب کما اتم علی ابویک من قبل ابراهیم و اسحاق. همه اینها بر اساس علم و حکمت الهی است. هیچ مخلوقی و هیچ بنده‌ای رو الله متعال بدون علم و حکمت برای موضوع معینی انتخاب نکرده و نمیکنه. و اونجایی که علم و حکمت الهی و اراده پروردگار در پی اون برای تحقق یافتن امری فیصله کنه، اون امر شدنی است، ولی باید در انتظار تحقق اون باشیم بر مبنای علم و حکمت الهی، نه بر اساس خواسته و میل خودمون. ما خیلی موارد هست که چیزی رو میخوایم امروز باشه، در صورتی که امروز برامون اون خیرمون نیست. مهم اینجاست که ما برای رسیدن به اون چه که درش خیر و صلاح میبینیم تلاش بکنیم. اما وقت هر چیزی رو الله متعال تعیین کرده از ازل تعیین کرده، به این معنا که از ازل تعیین کرده که باید یک نطفه در رحم مادر مراحل معینی رو بگذرونه تا بشه یک انسان کامل و متولد بشه. از ازل طی کرده که یک بذر ساده در زمین کاشته میشه، باید مراحل مختلف و زمان معینی رو طی بکنه تا این بذر رشد بکنه، بشه درختی یا بشه گیاهی یا بشه یک مخلوق زنده‌ای که ثمر و محصول برای ما میده. الله متعال کل آسمان و زمین رو هم در یک بازه زمانی آفرید. خلق 7 سماوات طباقا فی 7 ایام. آسمان ها و زمین در عینی که در طبقه بندی و در رده بندی های مختلف قرار داره، در این حال هو الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوى علی العرش. او هست که آفریده آسمان ها و زمین رو در 6 روز و بر حاکمیت و سلطه عرش قرار گرفته. این مفاهیمی هست که در پرتو این داستان و این قصه های حقی قرآن کریم برامون میاره، در واقع همشون محقق میشه، ترسیم میشه. داستان از اینجا آغاز میشه. اذ قالوا لیوسف و اخوه احب الی ابینا منا و نحن عصبه. از اینجا آغاز میشه که میگن با هم برادران به این نتیجه میرسن که این برادر 12 برادر هستن که برخی ها یکیشون تنی هست، یعنی از یک مادر هست با حضرت یوسف که نامش رو بنیامین یاد میکنند، و بقیهشون ناتنی هستن، از مادرهای دیگه هستند، دیگه از مادر دیگه هستند. 2 زن داشته حضرت یعقوب.
میگن این برادر بیش از بقیه داره مورد توجه پدر قرار میگیره. در ضمن رفتار و سلوک این رو مشاهده میکنند. قبل از اینم که خواب خودش رو حضرت یوسف پدر میگه، پدر هم بهش بشارت داده میشه که تسلسل نبوت و سلسله نبوت در زندگی در خاندان تو محقق خواهد شد، در انتظار تحقق وعده الهی هست. آثار نبوت هم بر فرزند خودش داره میبینه. بین 12 فرزند این هست که درش آثار این مقام الهی داره ظاهر میشه. بهش اعتنای خاصی رو میکنه. دوست داشتن یا به فرزندی از فرزندان توجه خاصی کردن در واقع بر اساس اون چیزی که انسان در اونها به عنوان شایستگی ها میبینه یک امر طبیعی هست. به طور عملی عدالت واجب است که شما هیچگاه در ضمن خدمتی که به اونها سرویسی که میدید تبعیض قائل نشید که برای یک فرزندی لباسی رو بخرید برای بقیه اون لباس رو نخرید. غذایی رو به فرزندی بدید بقیه اون غذا رو ندید. پول تیجویی رو به فرزندی بدید به فرزند دیگه ندید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگن که میفرمایند که اتقوا الله اعدلوا فی اولادکم. مراقب باشید، از الله متعال در نظر بگیرید، عدالت کنید در بین فرزندان خودتون. این بخش عدالت واجب هست، لازم هست. اما یه بخشی هست که محبتی هست که انسان به طور طبیعی در انسان بروز پیدا میکنه و عوامل بیرونی هست که این سبب رو باعث میشه و در دست انسان نیست. یکی از اینها مهری بیشتری رو میکاره، یکی از اینها خدمت بیشتری رو میکنه، یکی از اینها صلاحیت های بیشتری رو در خودش نشون میده. به طور طبیعی انسان بهش توجه خاصی رو میکنه. نه به این معناست که بی توجهی نسبت به دیگران داره، ولی خب توجه کردن به یکی در بین بقیه، اون هم در ارتباط با اون چی که از شایستگی ها درش دیده میشه، یه امر طبیعی هست. این رو میبینن. وقتی که انسان این چنین شرایطی رو میبینه، حق اینه که خب اعتراف کنه به این که فردی برتری داره، فضیلت داره، بپذیره. ما در یک کلاس درس هم میبینیم که یک دانش آموز نسبت به بقیه دانش آموز برتر هست، پیشگامتر هست، توانمندتر هست. خب اون دانش آموز عموما مورد توجه معلم قرار گرفته میشه، گاهی اون رو مفسر میکنه معلم، گاهی بهش تصحیح املا و تکالیف شب دانش آموزان رو میده و از این نمونه ها. خب این دلیل بر این هست که این فرد صلاحیت داره. این صلاحیت رو باید پذیرفت. این صلاحیت رو باید پذیرفت. اما یه عده‌ای هستن که تحمل این صلاحیت ها رو که در واقع توزیع فضل الهی هست. فضل الهی هست، به هر فردی به گونه ای میده. علیم و حکیم هست. تسلیم فضل الهی و حکمت الهی شدن و قضا و قدر الهی شدن جز مقتضیات ایمان هست. ولی وسوسه شیطان مانع میشه. همونطوری که شیطان خودش در این میان حسد نذاشت که در مقابل فضل الهی که نسبت به انسان محقق شده بود سر تسلیم خم کنه و سجده اطاعت رو در مقابل انسان به جا بیاره. خب بقیه بین نوع بشر هم دچار این بیماری میشند. حسد بیماری بسیار خطرناکی که ایمان انسان رو از بین میبره، همانطوری که آتش هیزم رو میسونه. پیامبر صلی الله علیه و آله میگه که الحسد یأکل الایمان کما تأکل النار الحطب.
با این رؤیتی که صورت میگیره یا با این وضعیتی که مشاهده میکنن حسد بر اینها غالب میشه. شاید توطئه‌گر همشون نباشن، یک نفر باشه. الان اسمی از این افراد ذکر نشده. البته خب در ضمن روایاتی که از کتب بنی اسرائیل نقل شده خب اسمایی رو ذکر میکنن که کسی که این مطلب رو یا این مشوره رو داد یا این توطئه رو آغاز کرد برادر بزرگتر بود و بعضی هم اسمی به نام شمعون یاد میکنن، بعضی هم از نامهای دیگری رو به عنوان یهودا ازش یاد میکنن. ولی در کل اون چی که مهم هست اینه که ما بدونیم یک نفر توطئه رو آغاز میکنه، حس حسادت رو در بقیه تحریک میکنه، در همه زمینش وجود داره ولی محرکش نیست. وقتی محرک وجود داشت انسان باید اون رو سرکوب بکنه، ولی سرکوب نشد، تحریک شد، خود به خود این تحریک ثمره خودش رو میده. اون جایی که گفتن این برادر مورد عنایت بیشتری از طرف پدر قرار میگیره، با این اساس شروع کردن به توطئه کردن. قرآن کریم در ابتدای این داستان یک آیه رو میاره تا اینکه در همه ما حس کنجکاوی دقیقی رو ایجاد بکنه. آیه 7 که ابتدای داستان هست میگه لقد کان فی یوسف و اخوتی آیات للسائلین. در یوسف و برادرانش دلایلی هست و در واقع آیه در گفتیم در اصطلاح قرآنی آیه به تمام اون چه که بیانگر حقیقت باشه اطلاق میشه. چه میخواد حقیقت حکمی باشه، شرعی باشه، چه میخواد حقیقت کونی باشه، چه میخواد حقیقت فکری و اعتقادی باشه، چه میخواد حقیقت نظام قضا و قدر الهی باشه. همه این آیات هست، حقایقی که در ضمن امور مختلف جهان آفرینش انسان میتونه مشاهده بکنه. للسائلین، برای این کسانی که کنجکاو باشن، در پی یافتن حق و حقیقت باشن. ادامه داستان رو که توطئه برادران یوسف علیه السلام بر علیه یوسف بود و اجرای این توطئه رو انشاءالله در برنامه آینده خدمتتون عرض خواهیم کرد. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.